سلام دوستای عزیز به کانال آشپزی خانگی خوش آمدین. در برنامه امروز به نظر داریم قورمه لوبیا و نخود آماده کنیم که ما براتون از 5 ساعت پیش 2 کیلو لوبیا را از قبل تر کردیم که باعث میشه تر کردنش نخوش هم گرفته شود. 1 عدد پیاز کلان، 3 عدد بادنجان رومی، زردچوبه، نمک، مرچ، سیر و نیم گلاس روغن. اینجا دنبه هم براتون گرفتیم که دنبه به خاطر نخ و سردی لوبیاست و به خاطر خوشمزگیش هم هست. که میمانیم پیاز زرد چا شما میبینید که پیازم صاف شده و می اندازه خوب از زیاد تیز نمی کنیمش. داریم میرم سخت میکنم. شما میبینید که بادنجانمی هم سرخ شده. یک چند دقیقه مساله‌اش هم باش تفت میدم. مساله‌اش هم چند دقیقه تفت خورده. حالا آب جوش اضافه میکنیم. آب نظر به پخت حبوبات است. هر چقدر دیدین حبوبات پخته شده آب اضافه نکنیم، کمتر کنیم، زیاد کنیم. حتما در نظر داشته باشین که در پخت حبوبات و گوشت باید آب جوش اضافه کنیم تا زودتر پخته شود. ما اینجا دنبه بود که این دنبه رو اضافه میکنیم میره به خاطر تب گرمش که تب لوبیا یک ذره سرده، خصوصا هوای سرد یک ذره اذیت کننده است. این تبش گرمتر میکنه. این رو برای 1.5 ساعت میمانیم که پخته شود. با حرارت ملایم خودتر پخته میشه. شما باید 1.5 ساعت ببینیم که پخته شده لوبیا، لاب انداخته. دانه‌اش هم میبینیم. حالا میخوایم دنبه رو بکشیم بتکانیم.
شما میبینید که دنبه را تکاندیم. یه داخلش من لازم که تقسیم شده. این را میکشیم. بعد خوشبویش یک ذره گشنیز اضافه میکنیم. دوستای عزیز، این بود است برنامه امروز آشپزی خانگی. خوشحال میشیم کانال ما را دنبال کنین و با نظریات نیکتان ما را حمایت کنین. تا برنامه آینده و یک غذای جدید، الله نگهدارتان.